وقتی دین امبروز از WWE جدا شد، همه فکر میکردن و هنوزم میکنن که اون دیگه هرگز بر نمیگرده. ولی حالا بعد از سالها گاهی اوقات زمزمه هایی در این مورد ساخته میشه که داره کل دنیای پارارسلینگ رو میلرزونه. یه برگشت احتمالی که اگه واقعا اتفاق بیفته میتونه همه چیز رو تغییر بده، نه فقط برای خودش بلکه برای WWE، برای طرفدارها و برای کسایی که هنوزم اسم شیلد رو یادشونه. امروز قراره بفهمیم چرا بازگشت دین امبروز یا همون جان ماکسلی ممکنه یکی از بزرگترین برگشت‌های تاریخ WWE باشه و اگه واقعا این اتفاق بیفته چه موجی پشت سرش را میفته. پس اگه جدیداً با چنلمون آشنا شدی، یادت باشه که حتما ساب کنی و به همراه بقیه ویدیو رو لایک و نظرت رو پایین کامنت کنی. همونطور که گفتم، بازگشت جان ماکسلی یا همون دین امبروز به WWE یه اتفاقیه که میتونه کل این صنعت رو تکون بده، نه به خاطر حس نوستالژی خوشحال کردن طرفدارها، بلکه به خاطر همه اون چیزهایی که توی این سالها درباره رفتار با استعدادهایی مثل اون اشتباه پیش رفته. ماکسلی نماد چیزیه که کمپانی مدت هاست از دست داده، یعنی غیر قابل پیش بینی بودن، خشونت واقعی، اصالت و اون حس خاصی که وقتی یه آدم واقعی پا به رینگ میذاره انگار هر لحظه ممکنه هر اتفاقی بیفته. وقتی دین امبروز رفت و شد جان ماکسلی، فقط جایی که کار میکرد رو عوض نکرد بلکه اعتراض هم کرد. اون از کمپانی بیرون رفت که روحش رو خسته کرده بود، ازش یه شخصیت کارتونی ساخته بود و باهاش مثل یه مهره قابل تعویض رفتار میکرد. رفتنش یه پیام بود برای هر کشتیگیری که توی بک استیج با ناامیدی به اوضاع نگاه میکرد، برای هر طرفداری که دنبال واقعیت بود نه متن از قبل نوشته شده، و برای هر مدیری که فکر میکرد وفاداری به هر قیمتی از اشتیاق مهمتره. پس برگشتش فقط درباره یه نفر نیست که قراره برگرده به کمپانی سابقش، این درباره کل صنعت پرورسلینگه. WWE سالهاست دنبال کسی مثل اونه ولی هیچ وقت نتونسته واقعا به دست بیارتش. اونا میتونن ستاره بسازن، میتونن شخصیت خلق کنن، ولی نمیتونن روح واقعی درست کنن. دین امبروز اون چیزی رو داشت که مردم واقعا باورش داشتن. وقتی حرف میزد صداش مثل یه متن تمرین شده یا ویرایش شده توسط نویسنده ها نبود، اون خودش بود. یه هرج و مرج کنترل شده، یه خطر، یه احساس واقعی. اگه اون انرژی دوباره برگرده به دبل، کل اون فضای مصنوعی و ساختگی که داره خفش میکنه فرو میپاشه. برای همینه که بازگشتش میتونه WWE رو برای همیشه تغییر بده، چون بعد از مدت ها ممکنه طرفدارها دوباره به یه چیز واقعی ایمان بیارن. توی AEW اون چیزی شد که WWE هیچ وقت اجازه نداد که باشه، یعنی خودش. اون خونریزی میکرد، فوش میداد، با هدف میجنگید. پروموهاش تمرین شده نبودن بلکه لحن و بیان خودش بودن. اون خودش رو جلوی چشم جمعیت جدید دوباره ساخت و ثابت کرد که خیلی بیشتر از اون آدمیه که کمپانی توی سگمنت های بی‌معنی و فیوت های خنده‌دار زندانیش کرده بود. ولی خب یه مدتی میشه که AEW هم کم کم تبدیل شده به همون چرخه قابل پیش بینی. با اینکه از شروع فیودش با داربی این احساس کمتر شده، ولی زمانی که قهرمان بود اون آزادی که اول باعث رشدش شده بود با تصمیم‌های ضعیف و بی‌برنامه تکراری و خسته کننده شد. ماکسلی با اینکه AEW رو به دوش میکشید، خودش شد یادآور اینکه رسلینگ وقتی دلت باش باشه چطور میتونه واقعی باشه، ولی در عین حال هم نشون داد اون حقیقت چقدر راحت زیر تصمیم‌های اشتباه مدیران دفن میشه. برای همینه که شایعه‌های اخیر برای هر دو کمپانی دردناکن. اگه اون از AEW بره، ضعف و بی‌ثباتی اون کمپانی رفته رفته بیشتر و بیشتر میشه. اگه به WWE هم برگرده، نشون میده که کمپانی چقدر نیاز داره که یه نفر بیاد تا جون دوباره بهش بده. آره، نوستالژی اتحاد دوباره شیلد شاید جذابترین بخش داستان باشه، اما اصل ماجرا خیلی عمیق‌تره. توی تیم اینا رومن رینز تبدیل شد به چهره سلطه‌گری کمپانی. ست رولینز به عنوان آرکیتکت به همه عناوین رسید، ولی دین امبروز شد شکست خورده گروه. با اینکه قهرمانی هایی داشت و حتی گرند اسلم شد، ولی هیچ وقت با اون مثل اون دوتای دیگه رفتار نشد. همون
اون احترام یا فرصت ها رو نگرفت، اما مردم هیچ وقت صدا زدن اسمش رو قطع نکردن، چون میدونستن که اون نماد اعتراض به چیزهای مزخرفه. اگه یه روز دوباره از درهای ممنوع رد بشه و برگرده، هر طرفداری که حس کرده WWE استوری تلینگ رو فدای تجارت کرده با احساس رضایت نگاش میکنه. البته میگم به شرطی که خود کمپانی و هانتر هم یه تکونی به خودشون بدن و این وضعیت فاجعه بار رو تموم کنن. خلاصه با این اتفاق هر کشتیگیری که توی وضعیت افتضاح زندانی شده اونو میبینه و میفهمه که رفتن و قوی‌تر برگشتن فقط ممکن نیست، بلکه میتونه تبدیل به یه چیز قدرتمند بشه. WWE سال هاست که همون چهره‌ها و همون داستان‌های تکراری رو پخش میکنه، ولی برگشت دین امروز اون چرخه رو میتونه تا حد زیادی از بین ببره. اون از روی متن نمیخونه، تظاهر نمیکنه که از داستان‌های بی‌منطق هیجان زده است، خودش رو سانسور نمیکنه. باعث میشه نویسنده‌ها دوباره فکر کنن، تهیه کننده‌ها کنترل رو کمتر کنن و طرفدارها دوباره برای آینده هیجان زده شن. فقط تصور اینو بکنین که روبروی کودی رودز نماد و فیس این روزای دبل وایساده یا وارد یه درگیری با رومن رینز بشه، کسی که حالا به نماد سلطه و اقتدار کمپانی تبدیل شده، همون چیزی که امبروز سالها پیش خودش به ساختنش کمک کرده بود. همین تضاد خودش میتونه کل فضای استوری ها و بکستیج کمپانی رو زیر و رو کنه. چیزی که بازگشت احتمالی جان ماکسلی رو انقدر انفجاری و مهم میکنه اینه که اون از معدود کشتیگیرایی که تونسته از مفهوم تحت مالکیت یه برند بودن فراتر بره. ماکسلی به WWE نیاز نداره و همین باعث شده قدرتی داشته باشه که کمپانی سالهاست باهاش روبرو نشده. نمیتونن با پول کنترلش کنن چون خودش الان ثروتمنده، نمیتونن با شهرت وسوسش کنن چون میشه گفت خودش الان توی راه اسطوره شدنه، نمیتونن تهدیدش کنن که اگه برنگردی فراموش میشی چون بیرون از اونجا خودش رو غیر قابل جایگزین کرده. برگردوندنش WWE یعنی داره اعتراف میکنه که نتونسته جای اون رو پر کنه، نه اینکه بخوان نجاتش بدن، بلکه دارن قبول میکنن که شکست خوردن و همچین سطحی از صداقت الان توی اون کمپانی وجود نداره و بازگشتش وادارشون میکنه با این واقعیت روبرو بشن. هر نویسنده و تهیه کننده ای که قبلا فکر میکرد امروز زیادی غیر قابل پیش بینی یا دیوونه است، باید قبول کنی که همون چیزی که یه زمانی مشکلش بود الان تبدیل شده به راه حل. طرفدارها مدت هاست دنبال لحظه هایی که واقعی حس بشن و برعکس این مخصوصا توی این سالهای اخیر زیاد میبینیم که اتفاق بیفتن. هر ورود به اصطلاح شوکه کننده ای که میبینیم از قبل طراحی شده است و خیلی وقتا هم از قبل اعلام میشن که بدجوری روی سورپرایز کردن بیشتر مخاطب تاثیر میذاره. هر تغییر شخصیت یا پرومو از قبل بررسی و سانسور شده، اما برگشت ماکسلی اون دیوار ساختگی رو میتونه تیکه تیکه کنه. فقط حضورش کافیه تا به همه یادآوری کنه که پرو رسلینگ چه حسی رو باید منتقل کنه. اون مثل بقیه لژند هایی که فقط واسه یه چک برمیگردن نیست، اون هنوز توی اوجشه، هنوز مهمه و هنوزم داخل هر لاکر رومی توی دنیا براش احترام قائلن. وقتی میکروفون رو دستش میگیره مردم ساکت میشن چون نمیدونن قراره چی بگه و همین چیزی که WWE از وقتی که رفته گمش کرده. بازگشتش فقط درباره یه چهره آشنا نیست، بلکه درباره تزریق دوباره واقعیت به محصولی که خیلی وقت بیش از حد مصنوعی شده. از نظر تجاری هم این اتفاق یه انفجار واقعیه. کل اینترنت پر میشه از شایعات و تحلیل ها. کمپانی های رقیب وحشت میکنن و محصولاتش توی چند ساعت تموم میشن. سفر امروز از WWE به AEW و حالا احتمالاً برگشتش نماد یه چرخه کامله، جایی که اعتراض تبدیل میشه به رستگاری. اون به عنوان کسی رفت که حاضر نبود کنترل بشه و حالا میتونه به عنوان کسی که دیگه هیچ سیستمی نمیتونه کنترلش کنه برگرده و همچین استوری و داستانی حتی از دست بهترین نویسنده های کمپانی هم بر نمیاد. اما با اینکه این ماجرا میتونه کلی برای دبل مفید باشه، برای AEW یه زنگ خطر جدیه. وقتی ماکسلی به الیت اومد تبدیل شد به یکی از نمادهای هویت اون کمپانی، نماد ضد WWE، اون کسی که به AEW مشروعیت داد و ثابت کرد که یه جایگزین واقعیه. ولی وقتی بوکینگشون مسیرش رو گم کرد و AEW شروع کرد شبیه همون ساختاری بشه که یه زمانی مسخرش میکرد، ماکسلی شد
کسبی که همه چیز رو به زور سرپا نگه داشته. اون الیت رو از دل هرج و مرج، مصدومیت‌ها و بی برنامگی کشید بیرون. پس اگه الان بره یعنی پایه های الیت ترک برداشته و به سختی میشه درستشون کرد. اون موقع داستان فقط از دست دادن یه ستاره نیست، از دست دادن اعتباره. این فقط یه انتقال بین دو برند نیست. این نماد فروپاشی کل صنعت رسلینگ به یه حقیقت ساده است. هیچ کمپانی از ریاکاری خودش در امان نیست. در حال حاضر WWE نمیتونه ادعا کنه که وضعیتشون خوبه و همه چی گل و بلبله وقتی هنوز از سایه گذشته‌اش تغذیه میکنه و AEW هم نمیتونه ادعای انقلابی بودن کنه وقتی کشتیگیرهاش دارن کم کم به فکر خروج ازش میافتن. بازگشت ماکس دو گزینه پیش روی هر دو میذاره: تغییر کنن یا تموم شن. برای WWE این بازگشت یعنی یه شوک جدی به بخش کریتیوشون. برای AEW یعنی بحران هویت، چون نشون میده اونم دیگه مثل همون سیستمی شده که قبلا ازش فرار کرده بود. و برای طرفدارها یادآوری دیرهنگامی که خود آدمهای توی رینگ هم به اندازه کمپانی ها و پشتوانه هاشون مهمن و بدون اونا به جایی نمیشه رسید. دبل از وقتی که سی ام پانک ازش رفت سعی کرد شورش و نافرمانی مصنوعی بسازه، ولی خب نمیفهمیدن که نمیتونی نافرمانی واقعی رو بسازی، نمیتونی باور و اعتقاد قلبی رو جلب کنی و هر بار توی این کار یه جورایی شکست خوردن. و با اینکه پانک هم الان برگشته ولی خب اون شخصیت رو خیلی کم ازش دیدیم. ماکسلی اون انرژی رو ذاتاً داره. اگه شب اول برگشتش یه پرومو اجرا کنه شبیه حرفای احساسی بازگشت نمی بود، شبیه اتهام نامه میشه. کمپانی رو به خاطر چیزی که تبدیل شده بود مورد خطاب قرار میداد. ستاره هاش رو برای چیزایی که بهش تن دادن به چالش میکشید و واقعیتی که سالها از تماشاگرها پنهون شده بود رو جلوی چشماشون میذاشت. همین چیزیه که اون رو خطرناک میکنه و در عین حال ضروری. WWE با کنترل زنده است ولی امبروز با هرج و مرج رشد میکنه. حضورش باعث یه تنش توی فضا میشه که تماشاگرها با دلشون حسش میکنن نه با عقلشون. خیلی از چیزها محتاطانه جلو میرن، خیلی از استوری لاین ها فقط برای پر کردن زمان وجود دارن و خیلی از مسابقات هیچ بار احساسی ندارن. ماکسلی اون سکون و بی‌حسی رو میشکنه. اون نمیاد که صرفا یه نقش بازی کنه، میاد که کل مفهوم نقش بازی کردن رو نابود کنه. اون نوع ارتباط بین کشتیگیرها و هوادارها این روزها توی رسلینگ خیلی نادره، جایی که اکثر شخصیت ها بیشتر شبیه محصولن تا آدم واقعی. اون سلسله مراتبی که WWE رو مثل یه ماشین خشک نگه داشته کم کم فرو میرزونه، چون ماکسلی نماینده تنها چیزیه که اونا نمیتونن کنترلش کنن: اصالت و نترس بودن. یه برگشت مثل این فقط درباره یه کشتیگیر نیست، درباره یه دوره است، یه حسه، یه خاطره است. از روزهایی که شیلد دنیای WWE رو زیر و رو میکرد تا زمانی که اون به تنهایی بقیه رو زیر سوال میبرد. و حالا اگه جان ماکسلی واقعا تصمیم بگیره دوباره قدم بذاره توی اون رینگ، شاید بالاخره وقتشه که WWE دوباره معنی بیقانونی رو یاد بگیره. اما یادتون باشه که اینا همشون در حدی شایعن و شاید هیچ وقت اتفاق نیفتن و اگه بیفتن هم به شرطی که دبل کارش رو درست انجام بده و ماکس رو به مسیرهای چرت و پرت نکشونه. چون نمونه حی حاضر که الان داریم سی ام پانک که عملاً بگم از وقتی که برگشته بزرگترین کاری که کرده چی بوده جز فیودش با ست رالینز چیزی به ذهنتون نمیرسه. اما خب از اینا که بگذریم، نظر شما چیه؟ میخواین که اون برگرده یک جاش توی الیت بهتره و اگه یه روز برگشت دوست دارین اولین کسی که سراغش میره کی باشه؟ حتما برام توی کامنت ها بنویسید و اگه از این ویدیو خوشتون اومد با یه لایک و سابسکرایب کمک کنید تا برای قسمت بعدی با یه موضوع دیوونه کننده تر برگردیم. مواظب خودتون باشید و فعلا.